ماه‌ها کنار هم به خیابون‌ها آمدند برای اعتراض به نتیجه ساختگی انتخابات در بلاروس. در روند اعتراض‌ها چندین هزار نفر دستگیر و زندانی شدند. دو سال بعد از سرکوب، جنبش دموکراسی خواهی بلاروس در تبعید ادامه پیدا کرده. تشکیلات اپوزیسیون در تبعید در زنده نگه داشتن این جنبش مؤثر بوده، اما روش‌های خلاق کنشگرهای خارج از کشور مردم را امیدوار نگه می‌دارند. This war will be very long, but we will win. نسل جوان بلاروس بیشتر از همیشه در این جنبش فعاله. اما این کنشگرها چطور از اراده خودشون و مردم داخل کشور را قوی نگه می‌دارند؟ داشتن یک تشکیلات اپوزیسیون در تبعید چه تأثیری در فعالیت هاشون داشته؟ لباس ساده‌ای که پوشیده شاید به نظر نیاد، اما مارگاریتا لفچوک خواننده معروف اپرا و اهل بلاروسه. با ارکسترهای بزرگ میخونه و برای اجرای برنامه دائم در سفره. اجرای برنامه در هر کشوری به جز وطنش بلاروس. چون حاضر نشدم از لوکاشنکو حمایت کنم. الکساندر لوکاشنکو رئیس جمهور بلاروسه که 3 دهه است پشت میز قدرت و ریاست نشسته. من در حضور لوکاشنکو هم برنامه اجرا کرده بودم. اون رو از نزدیک میشناسم. برای وجهش خیلی بده که حتی دوروبری‌هاش باورش ندارم و باهاش مخالفم. لوکاشنکو آدم مقتدریه و کلن عصبانیه، اما قدرت زیادی داره. But he has a big power, مارگاریتا میگه با توجه به شناخت شخصی که از لوکاشنکو داره، نقطه ضعفش اینه که کسی باها شوخی کنه و برای همینه که بعد از اعتراضات تصویر مارگاریتا از این به این تغییر پیدا کرده. ویدیوهای طنز سیاسی اغلب با تم لوکاشنکو و همراهاش. اینا مقامات منفور بلاروسن، مثل ارتشیا. طنز مارگاریتا باعث میشه تصویر با ابهت لوکاشنکو پیش چشم مخاطبها فرو بریزه. حتی مخاطبی مثل من که زبان ویدیو رو نمیفهمه اما تجربه مردسالاری رو داشته میخندونه. ویدیوها بین مردم بلاروس محبوبیت پیدا کرده و کمک کرده مارگاریتا همچنان در صحنه سیاسی کشورش حضور داشته باشه. مارگاریتا هم مثل خیلی دیگه از معترض‌ها بعد از اعتراضات سال 2020 و همزمان با رهبر اپوزیسیون کشور رو ترک کرده و همچنان به همکاری با اون ادامه میده. میگه تشکیلات اپوزیسیون و کارآمد بودنش علاوه بر ایجاد اتحاد باعث انزوای بیشتر لوکاشنکو در سطح بین المللی شده. اپوزیسیون روسیه به ما میگن ما خوششانس بودیم که جنبشمون رهبری داره. من با این حرف موافقم. در حال حاضر تنها دوست لوکاشنکو ولادیمیر پوتینه. از اون طرف تیخانوسکایا همه جای دنیا هست. اعتقاد داره به این جنبش باید فرصت داد تا بتونه موفق بشه و به پیروزی برسه. Okay, we don't have our earth, our country. درسته، ما به سرزمین و میهنمون دسترسی نداریم. اما ما مردم بلاروس زنده ایم و جنبشی رو که در کشورمون به راه انداختیم ادامه میدیم. بعد از اعتراضات سال 2020 بیشتر از 250 هزار نفر بلاروس رو ترک کردن و عده زیادی هم به اینجا یعنی لیتوانی اومدن.
اغلب از ترس دستگیر و زندانی شدن. در روند اعتراضات بیشتر از 30,000 نفر دستگیر شدند. در کشوری که کل جمعیتش 9 میلیون نفره. خیلی از بازداشت شده ها در این 3 سال آزاد شدن، اما بحران زندانیان سیاسی همچنان یک دغدغه خیلی مهمه. اینجا سفارت بلاروس در لیتوانیه که حالا به محل یادبود این زندانی ها تبدیل شده. اینجا نوشته 10,000 نفر از مردم بلاروس توسط رژیم لوکاشنکو دستگیر و شکنجه شدن. نوشته که بعضی از اونایی که دستگیر شدن حتی حکم زندان تا 25 سال دریافت کردن و بعضی هاشون مادرن با بچه های کوچیکشون. نوشته که تا تاریخ نوامبر 14 نوامبر سال 2022 1422 زندانی سیاسی در بلاروس. این اعلامیه را سازمانی به اسم ویاسنا گذاشته. نهادی که دفترش بعد از اعتراضات 3 سال پیش از بلاروس به اینجا یعنی کشور لیتوانی انتقال پیدا کرد. به طور خلاصه تمرکز ما روی حقوق بشر و حقوق مدنیه، چون الان موزل اصلی در بلاروس اینه. ما به افرادی که حقوقشون نقض شده مشاوره قانونی رایگان میدیم، مثلا کسانی که به خاطر اعتراض دستگیر شدن یا هر فعالیت دیگه‌ای که این روزها از دید دولت بلاروس غیر قانونی به حساب میاد. خدماتی که در خیلی از نهادهای اپوزیسیون خارج از کشور ارائه میشه. اما برای یک زندانی سیاسی، آزادی از زندان پایان مشکلات نیست. زندانیان سیاسی از زندان که میان بیرون اغلب به کمک‌های پزشکی فوری نیاز دارند یا مشاوره و کمک‌های روحی و روانی. جامعه بین المللی میتونه نقش پررنگی در این روند داشته باشه. برای آموزش حقوق بشر برنامه های دیگه هم داریم. مثلا یک مدرسه حقوق بشر اینجا در لیتوانی داریم که به نوجوان ها آموزش میده. و این بچه ها معمولا این اطلاعات رو در جامعه پخش میکنن. خیلی هاشون هم انگیزه میگیرن و به فعالین حقوق بشر تبدیل میشن. داشتن یک رهبر برای جنبش و اپوزیسیون چطور تونسته به شما کمک بکنه به عنوان یک سازمانی که از حقوق بشر در داخل بلاروس سعی میکنه دفاع کنه؟ اینکه سویتلانا تیخانوفسکایا به عنوان رهبر اصلی اپوزیسیون شناخته شده به مدافعان حقوق بشر هم خیلی کمک کرده، برای اینکه اون صدای ما رو به بقیه دنیا میرسونه. با رهبران مهم دنیا مثل رؤسای جمهور و نخست وزیرها دیدار میکنه، کسانی که ما هیچ وقت امکان دیدار با اونها رو نداشتیم. حضور یک رهبر توانا واقعا مهمه، چون مردم سیاستمدار نیستن و نمیتونن مثلا در حال غذا درست کردن به دغدغه های سیاسی هم فکر کنن. بنابراین به کسی که کارش این باشه احتیاج دارن که دغدغه هاشون رو منتقل کنن. اعتراضات سال 2020 بلاروس لوکاشنکا رو برکنار نکرد، اما یکی از مهمترین دستاوردهاش جلب توجه نسل جوان یا به اصطلاح نسل زد به معضلات کشور بود. آنا یکی دیگه از اعضای ویاسنا قبل از اعتراضات سال 2020 به آمستردام مهاجرت کرده بود و مشغول درس و زندگی خودش بود. من در یک شهر آروم و دورافتاده در بلاروس به دنیا اومدم. زندگی من دو بخش داره، قبل از اعتراضات و بعد از اعتراضات. قبل از اعتراضات من از مردم کشورم بریده بودم. احساس می کردم هیچ وجه اشتراکی با اونها ندارم. خارج از کشور بودم و زندگی خودم رو داشتم. اما اعتراضات به من نشون داد که خیلی از هموطنان مثل من فکر می کنن و از شرایط فعلی بلاروس ناراضی هم. اعتراضات همه ما رو کنار هم آورد. آنا در مرکز تماس مؤسسه ویاسنا کار میکنه و کارش کمک کردن به معترضان و فعالانیه که در شرایط پر استرس با اینجا تماس میگیرن. در دوره اعتراضهای سال 2020 هر روز هزاران نفر تماس میگرفتن. وجود تشکیلات و اپوزیسیون و داشتن رهبر برای آنا، جوونی که تازه به ریشه های خودش برگشته، یک مسئله هویتیه.
If I think about it, that would definitely be a disaster if she. اگر رهبری نداشتیم که اعتبار بین المللی داشته باشه، به نظرم فاجعه بود. چون در اون صورت بلاروس رو با لوکاشنکو میشناختم و لوکاشنکو یه قاتل روانیه. اما حالا بلاروس با رهبر اپوزیسیونمون شناخته میشه که خب خیلی بهتره. چون من اصلا دلم نمیخواد با لوکاشنکو شناخته بشم. اعتراضات فقط با تلاش نهادها و سلبریتی ها نیست که ادامه پیدا میکنه. تجمع های هرچند کوچیک بیشتر از 2 ساله که پرچم سفید و سرخ جنبش رو در کشورهای مختلف بالا نگه داشتن. اینطوری که اپ من نشون میده هوا -8 درجه است. امروز اصلا انقدر سرده هوای ویلنیوس که دستای من ببین یخ زده، من تمام بدنم داره میلرزه. واسه فقط انتظار داشتم که پرچم اینجا باشه و شاید 2 نفر آدم فلایر پخش بکنن، ولی نم الان نیم ساعتی هم از تقریبا 20 نفری اومدن اینجا و ایستادن روی عرفته هم اینجا. احتمال داره تا وقتی که ولادیمیر پوتین در قدرت تغییری در بلاروس اتفاق نیفته، برای اینکه وجود لوکاشنکو به پوتین وابسته است. اما این 2 نفر تا ابد نمیمونن. زمان میبره، شکیبایی میخواد و به تلاش مداوم نیاز داره و البته زنده نگه داشتن امید.